مردن، خفتن و دیگر هیچ، و پنداری که ما در این خواب به رنج‌های قلب و هزاران عذاب طبیعی که بر پیکر آدمی است پایان می‌دهیم. این پایانی است که باید آرزوی آن را داشت. و یا آنکه پروردگار جاوید فرمان خیش را بر ضد خودکشی مقرر نکرده بود. چرا که این جهان باغی است از گیاهان هرز که دانه افشان شده و هرچه پستی و ناهنجاری است بر آن چیره گشته. و این گونه کار به اینجا کشیده است. وگرنه چه کسی است که تازیانه ها و خاری های زمانه و ستم ستمگران و چنان احاقت مردمی متکبر را تحمل کند؟ کیست که مصائب عشق و فراموشی قانون را تحمل کند؟ کیست که گستاخی والا مقامان و لگد هایی که بر پیکر شرافتمندان از سطح فرومایگان وارد می شود را تحمل کند، حالا که می توانست پایان خویش را با خنجری به رهنه رقم زند؟ کیست که زیر بار این زندگی زجرآور رود و ناله کند و همچنان عرق بریزد، مگر آنکه هراس چیزی پس از مرگ را داشته باشد؟ همان سرزمین ناشناخته‌ای که هیچ مسافری تا کنون از آن باز نگشته و ارادت را سرگشته می‌دارد و موجب می‌شود ما به بلاهایی که بدان دوچاریم تن دهیم. اکنون من مردم و تو زنده ماندی. حال مرا به انگیزم را برای ناآگاهان به درستی بازگو کن. اگر ذره مهر مرا در دلت پرورش داده بودی، تا چندی خود را از سعادت مرگ محروم بدار تا با چند بازدمی که برایت باقی مانده در این جهان پرآشوب سرگذشت مرا بازگو کنی. بودن یا نبودن، مسئله این است آیا بزرگواری آدمی بیشتر در آن است که زخم فلاخن و تیر بخت ستم پیش را تا آورد، یا آنکه در برابر دریایی از فتنه و آشوب سلاح برگیرد و با ایستادگی خویش بدان پایان دهد؟ و از این پس فقط